سلام. توی این ویدیو میخوایم بگیم که چطور میتونیم اتریبیوت ها رو با نام های مختلف توی کامپوننت هامون ارسال بکنیم. برای مثال من اینجا یک دکمه کامپوننتی دارم به نام my component که داخلش یه دونه child content گذاشتم به عنوان پارامتر. اگر نمیدونید چیه توی دسکریپشن میذارم رندر فرگمنت و child content رو من توضیح دادم قبلا. و بعدش در واقع برنامه‌نویس و طراح سایت میتونه از این دکمه استفاده بکنه. من اگه اینو رام بکنم ببینید یک دکمه ساده میاد که وسطش نوشته اوکی. از مای باتن داره استفاده میکنه که کامپوننت من. ببینید یه دکمه اینجا میاد. اما اگر بخوایم یک قابلیتی به این دکمه بدیم که مثلا اینجا من میخوام قابلیت بوتسترپی استفاده بکنم، اینجا مثلا میزنم کلاس btn primary. من اگه اینو اینجا بزنم چون توی کامپوننت من پارامتری به نام کلاس تعریف نشده، چون این دیگه تگ HTML نیست دیگه، یک کامپوننته، بلیزر به ما ایراد میگیره، به ما خطا میده، میگه همچین پارامتری من ندارم که تو اومدی برابر یه چیزی قرار دادی. نگاه بکنید، من این الان رام میکنم. ببین اینجا به من خطا میده، میگه من هیچ چیزی ندارم که مچ باشه به نام کلاس. ما باید به کامپوننت بلیزر بگیم که اتریبیوت های بیرونی رو به داخل کامپوننتمون پاس بده. برای مثال من اینجا سایت موزیکفا هستم، من اینجا یه دونه F12 میزنم، مثلا میایم توی اینجا، ببینید اینجا چند تا اتریبیوت داره. میبینید ما در اصل میخوایم یه قابلیتی به کامپوننتمون اضافه بکنیم که هر اتریبیوتی که خواستیم بتونیم پاس بدیم به کامپوننتمون. کلاس هم یه جور اتریبیوت ویژه هستی. کلاس هم در اصل یه دونه اتریبیوت هست. باید چیکار بکنیم؟ کافیه بریم توی سورس یا کد بیهایند کامپوننتمون. من الان توی مای باتن هستم، تو کدهای مای باتن هستم. یه دونه پروپرتی درست میکنیم از نوع دیکشنری که کلیدش از نوع استرینگ باشه و ولیوش از نوع آبجکت و اسمش رو هرچی دوست دارید میذارید. مثلا من میزنم دیتا اتریبیوت. درست؟ اینو ما باید از نوع پارامتر بداریم که از بیرون بشه بهش مقدار داد. فقط نکته‌ای که داره اینه که توی پارامتر یه گزینه داره به نام capture unmatched value. اینو باید ترو بکنید. وقتی که اینو ترو بکنید، خود بلیزر هر اتریبوتی که شما توی این کامپوننت بذارید با هر نامی، چون من اینجا capture unmatched value رو ترو کردم، با هر نامی همه رو میگیره توی این دیکشنری قرار میده. چرا از نوع استرینگ آبجکت باشه؟ چون بدیهیه دیگه. اینجا مثلا نگاه بکنید، هر اتریبیوتی یک کلیدی داره که حتما استرینگ، مثل اینجا دیتا و آیدی، مثل اینجا کلاس، مثل اینجا دیتا آرتیست، مثل اینجا دیتا کاور که حتما از نوع استرینگه. ولی ولیو برابری که جلوش قرار میگیره ممکنه استرینگ باشه، ممکنه اینت باشه، ممکنه عدد باشه یا هر چیز دیگه. بنابراین ما باید به عنوان آبجکت چیزشو قرار بدیم، ولیوشو. پس یک دیکشنری از نوع استرینگ آبجکت درست میکنیم، حتما پروپرتی باشه چون میخوایم پارامتر باشه و مقدار پارامتر رو میذاریم capture unmatched value. الان که این کارو بکنیم دیگه اینجا که گذاشتیم کلاس مساوی فلان، دیگه بلیزر به ما خطا نمیده و این کلاس رو میفرسته داخل کامپوننتمون. ببینید دیگه اون خطا رو ما نداریم اینجا. درست، خطای رفت. ولی هنوز از این اتریبیوت من تو کامپوننتم استفاده نکردم. ببین هنوز این مقدار بوتسترپی رو نگرفته اینجا. اگر اینجا نگاه بکنید، من اینجا یه دونه اینسپکت بزنم، ببین هنوز مقدار بوتسترپی رو اینجا نگرفته. درست؟ پس باید بریم توی کامپوننتمون، اینجا یه دونه بزنیم add sign attribute، درست، مساویه با اون دیتا اتریبیوت پارامترمون. اینجا دیگه به بلیزر گفتیم هر اتریبیوتی که از خارج کامپوننت پاس داده شد داخل، بیا بذار توی این تگ، توی تگ بوتون. خب طبیعتا هر کامپوننتی که چند تا تگ داشته باشه شما اینجا مشخص میکنید که داخل کدوم تگ باید این اتریبیوت رو بذاره. الان من اگه دوباره رام بکنم دیگه اینجا اون تم بوتسترپی رو گرفت. چرا؟ چون اینجا فهمید اون چیزا رو باید کجا بذاره دیگه، اتریبیوت رو باید کجا بذاره. ببینید اینجا BTN رو دیگه برامون گذاشت.
خسته نباشید تا ویدیو بعد.